خشکی کمر که معمولاً بعد از بیدار شدن تو بعضی از افراد ایجاد میشه، یا مثلا افرادی که زیاد میشینن سر کارشون یا هر جای دیگه مدت طولانی که میشینن ممکن که خشکی تو کمرشون احساس بکنن که به شکل محدودیت در حرکت خودش رو نشون میده. امروز میخوایم که یه سری تمرین انجام بدیم که روی این مسئله کار کنیم، چون اگر که خشکی رو برطرف نکنید کم کم میتونه منجر بشه به مسائل سنگین‌تر، مثلا دیسک بیرون زده، تنگی کانال نخاعی. پس برای اینکه پیشگیری بکنیم از اون موارد یا درد مزمن کمر، این تمرینات رو میتونید بعد از بیدار شدن تو رخت خوابتون انجام بدید، یا مثلا از اداره که برمیگردید منزل، یا بعد از مدت طولانی نشستن تمرینات رو به راحتی میتونید که انجام بدید که این خشکی رو برطرف بکنید. توجه کنید که اگر درد مزمن و تکرار شونده دارید حتما باید به پزشک مراجعه کنید. قبل از اینکه بریم تمریناتمون رو شروع کنیم، اون دوستانی که متقاضی ثبت نام تو کلاس‌های آنلاین هستید، اینجا براتون پیج رو میذاریم، پیج اینستاگراممون هستش، به دایرکتش پیام بدین که برای ثبت نام راهنماییتون کنیم. برای تمرین اول به روش صحیح به پشت دراز میکشین، یعنی ساعد رو میذاریم، مهره به مهره تخته پشت رو زمین رها میکنید. حالا میتونید مثل من یه بالش هم زیر سرتون بذارید، یا مثلا با یه حوله رول شده پشت گردنتون رو پر کنید که قشنگ آسوده باشید. قرار نیست سرمون توی این تمرین بلند بشه، پس میتونید یا رو زمین یا روی یه تکیه‌گاهی قرار بدید. خب شروع میکنیم. پای راستمون رو آروم میاریم روی شکم، پای چپمون رو به آهستگی سر میدیم. اگه کمرتون اذیت میشه، نمیتونید پا رو کامل سر بدید، میتونید که کمی خم نگه دارید. بعد دستتونم بر اساس وضعیت زانوتون یا روی ساق یا زیر ساق قرار میدید و میمونیم. 1-2 تا نفس حداقل بمونید. ما میخوایم که 10 شماره مکس داشته باشیم، پس 10 تا دم و بازدم مکس داریم. میبینید که چه قشنگ انتهای کمرتون داره به زمین فشرده میشه. بعد جای پا رو عوض میکنید. باز به شرایط کمر و زانوتون توجه میکنید. شانه‌تون رها هستش، میبینید که کاملا گودی کمرتون داره به زمین فشرده میشه. این هم میتونید تا 10 شماره مکس داشته باشین. بعد جفت پا هم این رو با هم انجام میدید. باز دستتون رو تنظیم بکنید، یا زیر ساق یا روی ساق. پنجه پاها رها هستش، قشنگ انتهای کمرتون داره فشرده میشه. نفس جاری هستش. میتونید تنفس شکمی حتی داشته باشید توی وضعیت جفت پا، یعنی با دم شکم رو قشنگ باد کنید، فشرده کنید به ران. با بازدم نافتون رها میشه. خیلی خوبه. یه دور دیگه هم این رو با هم دیگه تکرار میکنیم. خیلی تمرین التیام بخشیه، قشنگ کار میکنه رو مهره‌های کمری، انتهای کمر، گودی کمر. مرسی. با من انجام بدید. بنا به درخواست خیلی از شما عزیزان که میگفتید که اون تعداد تمرینی که گفته میشه یا طولش خودم حتما انجام بدم، دیگه ما هم به نظرات شما احترام میذاریم و با هم تمرین رو پیش میبریم. پس با من انجام بدید. دم و بازدمتون میتونه شکمی باشه. متشکرم. نفس. خیلی خوبه. خب یکم استراحت کنید که بریم برای تمرین بعد. برای تمرین بعدی میتونید که 2 تا دستتون رو، یا اگه مثلا مچ دستتون اذیته، یه پتوی چیزی زیر لگنتون قرار بدید. بعد پاها رو از طرفین باز میکنین. در واقع پروانه است. ببینید کف پاهای من مماسه، اما میخوایم مکس داشته باشیم. قشنگ رها کنید پاها رو به طرفین. اجازه بدید که راحت باز بشه، به زمین نزدیک بشه. بعد آهسته برمیگرده. دوباره با من انجام بدید. قشنگ رها میکنیم. سنگین داخل کشال محدوده سارتوریوس عضله خیاطه رو کاملا رها میکنیم که پاهامون نزدیکتر بشن به زمین. دوباره برمیگردم. یه دور دیگه با من انجام بدید. مرسی. میبینید که هر دور احتمال اینکه پاهاتون به زمین نزدیکتر بشه بیشتر میشه. اگر فکر میکنید که پاها وقتی که به این شکل رها میشه درد میاد توی کمرتون، میتونید 2 تا بالش بذارید طرفینتون که پا رو هوا نمونه و فشار به کمر نیاد. پس 2 تا بالش میتونید بذارید که پاهاتون روی اون 2 تا بالش قرار بگیره. مرسی. یه دوره دیگه با هم انجام میدیم.
نفس جاری رها کنید، سنگین، لخت، کاملا وانهاده. متشکرم. و لگن رو بلند میکنیم و استراحت. توی این تمرین پاهامون رو خم میکنیم در حدی که زانو اجازه میده. پاشنه رو به لگن نزدیک میکنیم. پاهاتون جفته مگه اینکه رون توپلی داشته باشید. دستاتون رو میتونید یه وضعیتی قرار بدین که مزاحم پاهاتون نشن. توجه کنید که سر ثابت میمونه توی این تمرین، یعنی پیچ کامل نیستش. راحت پاها رو میاریم به راست، خیلی هم مکس ندارین و بعد میبریم به چپ. باز دوستانی که محدودیت دارین تو کمرتون یا روزای اول پریودتون هست نمیخواین خیلی پا رو ببرین تا نزدیک زمین، میتونید 2 بالش بذارید که پاهاتون روی اون 2 بالش را بیان به این شکل. با من انجام بدید. دم بازدمتونم جاری هستش. از بینی نفس میکشید. میتونید که وسط دم شکمی بگیرید، شکم یکم باد میشه و طرفین که میریم شکم به داخل مکیده میشه. منتها این مکش نباید زیاد باشه، یعنی خیلی رها و راحت تمرین رو دنبال کنید. ادامه بدید. مرسی. میبینید که کم کم داره روی اون خشکی مفاصل، مهره های کمری کار میشه به تدریج. به خصوص اون دوستانی که تازه از خواب بیدار شدین و میخواین با این ویدیو تمرین کنید، خیلی بهتون کمک میکنه. مرسی. بازم با من تکرار کنید. متشکرم و استراحت. خب حالا نسبت به تمرین قبل این تمرین یکم بیشتر شما رو میچلونه. پای چپم صافه، پای راست رو خم میکنم، بالای زانوی پای چپم میذارم، یعنی که روی زانو نمیذارم، روی ران میذارم. این دستم هم که صلیب شده، کف دستم رو به زمینه. با دست دیگه این پا رو هدایت میکنم. باز اگه لازمه بالش بذارید که خیلی پایین نیاد، اما خیلی خوب قشنگ داره روی مهره ها کار میشه. دوباره جابجا میکنم. میبینید به این شکل. و سرم هم به جانب مخالف کشیده میشه. یعنی دیگه اینجا تو این تمرین نسبت به تمرین قبل پیچمون کاملتر داره اجرا میشه. کتفتون جدا نشه از روی زمین، یعنی ملاکتون کتفتون باشه. ببینید کتفم اینجوری جدا نباید بشه. حالا پام یا به زمین میرسه یا نمیرسه. با من دنبال کنید تمرین رو. مرسی. کش و قوس خیلی خوبی میده به تخته پشتتون، ستون فقرات. حالا که انقدر خوبه یه دور دیگه با هم انجام میدیم. میبینید کم کم با تکرار پیچ ها ممکنه بتونید کاملتر اجراشون کنید. خیلی خوبه و برمیگردیم و استراحت میکنیم. برای تمرین بعدی باز پاها رو نزدیک میکنیم، پاشنه ها رو به لگن. یک کوچولو هم میتونید پا رو از هم فاصله بدید ولی خیلی نه. کف دستاتون رو به زمینه و کم کم لگن رو لیفت میکنید. خیلی نگهتون نمیدارم. مهره به مهره از بالا رو زمین قرار میدین. ستون فقرات رو تا برسیم به قسمت انتهایی. به همین ترتیب این رو دنبال میکنید. دوستانی که تنگی کانال نخایی دارید خیلی لیفت نکنید قسمت لگن رو. ضمن اینکه براتون ویدئوش رو میذاریم اینجا و لینکش هم توی دیسکریپشن میذاریم که به طور اختصاصی دوستانی که تنگی کانال نخایی دارید بتونید تمریناتتون رو انجام بدید. خیلی خوبه. قسمت تیروید رو لطفا فشرده نکنید. دقت کنید که تحت فشار قرارش ندید وقتی که لیفت میکنید لگن رو. شکمتون باد نشه. یه دور دیگه با هم انجام میدیم. مرسی. و تمرین بعدی کانترپوز همین تمرین هست. خب بریم پس با این تمرین هم باز روی خشکی ناحیه کمر کار کنیم، هم کانترپوز یا مکمل تمرین قبلیمون رو انجام بدیم. پاهاتون رو میارید روی شکم. بعد قشنگ میبینید که گوده کمرتون داره به زمین فشرده میشه. دستتون رو میذارید سر زانو. اگه مثلا زانوتون خیلی اذیته میتونید اینجا قرار بدید که زاویه زانوتون بازتر باشه. بعد شروع کنید حالا یک سمت رو انتخاب بکنید. با هم دیگه 10 تا دایره از راست میزنیم. 3 نفس جاری باشه. 4 5 6 7 8 9
و 10. حالا برعکسش رو انجام میدیم، یعنی اگه از راست رفتین حالا از چپ میرید و گفتم اگه لازمه دستتون رو زیر ساق قرار بدید که زانوتون هم اذیت نشه. 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. استراحت میکنیم. میرسیم به تمرین بعدی که خیلی تمرین خوبیه، به خصوص برای انتهای کمر، ستون فقرات و حتی اون دوستانی که کمر درد هم دارید. اگه پزشکتون اجازه داده میتونید تمرین کنید. ضمن که ما تمرینات تخصصی دیسک بیرون زده رو اینجا براتون ویدیوشو میذاریم، لینکش هم تو دیسکریپشن میذاریم که اگه خواستین تمرین بکنید. خب ببینید دستمو میذارم سر زانوم، اینو هول میدم جلو. این جلو پا رو از هم باز میکنم اما شست پاها مماسه. بعد همینو میارم رو شکم و اینجا جمع میکنم. خب اینو با هم 5 تا انجام میدیم. اینم رفت و برگشت داره. 3. خیلی تمرین خوبیه، خودتون احساس میکنید که انتهای کمرتون چه قشنگ داره ماساژ میگیره. مرسی. باز دستتون رو میتونید زیر ساق بذارید، زانو دردی ها. خب حالا برعکسش چجوریه؟ ببینید اینجا پا رو باز میکنم، حالا هول میدم جلو و اینجا جمع میکنم. متشکرم. خیلی تمرین تراپی مفیدیه برای کمر. 2 تا دیگه انجام بدیم با هم. نفس جاریه. متشکرم. استراحت میکنیم. این تمرین در واقع همون برف پاک کن هستش که میخوام پاهاتون رو از هم باز کنید، مثلا اندازه عرض متتون یا حدود 1 متر. دستاتون هم قشنگ رها بکنید. در حد توانتون هر پا رو میارین داخل و برمیگردونید سر جای خودش. میبینید به این شکل. 2 2 3 3 4 4 5 5 5 تا دیگه بریم. خیلی تمرین خوبیه. 6 7 8 9 و 10. مرسی. حالا استراحت کنید که بریم برای تمرین بعد. این تمرین تو ناحیه قسمت بالای ستون مهره ها خیلی اثرگذار هستش. یه پیچ خیلی خوبه، قفس سینه‌تون هم باز میکنه. به پهلو میخوابین، بعد به این شکل رانتون عموده به ساقتون باشه. 2 تا دست رو روی هم میذارین. بعد ببینید به این شکل دارم دست روی رو باز میکنم طوری که کتفم و پشت دستم بیاد رو زمین. بعد دوباره برش میگردونم. بسیار تمرین خوبیه. میتونید کمی مکس هم داشته باشید. خود به خود تنفستون سینه‌ای میشه. گرفتگی های ناحیه پشت رو کاملا باز میکنه. پشت قفس سینه، قسمت کتف ها، روتیتور کاف و عضلات چرخاننده کتف. مرسی. خیلی خوبه. منتها این تمرین 2 طرفه هستش. من برای که رو به دوربین بعد باشم فقط این سمت رو براتون اجرا میکنم. خودتون میتونید پاوز کنید ویدیو رو، اون سمتش هم تکرار کنید. برای این تمرین رو به شکم باید بغلتید. منتها دوستانی که کمر درد دارین حتما زیر شکمتون یه پتو تون شده بذارید. میخوایم تمرین ابوالهول رو کار کنیم که خیلی خوبه. انعطاف ستون فقرات شما کمک میکنه. ببینید به این شکل دقیقا مثل مجسمه ابوالهول بازو رو عمود به ساعد میکنیم. حواسمون هست که اینجوری خفت نیفتیم، یعنی کاملا گردن برافراشته باشه. بعد پاهام هم یه کوچولو فاصله میدم. روی پاها قشنگ خوابیده. چرا پاها رو یکم فاصله میدیم؟ که از کمرمون محافظت کنیم. حالا ببینید به این شکل دارم چانه رو میکشم بالا، یکم مکس میکنم پوبیس رو، یعنی استخوان تناسلی رو فشرده میکنم به زمین. بعد برای برگشتش آرنجامو باز میکنم و به این شکل پیشونی رو میتونید حتی روی 2 تا دستتون بذارید یا رو زمین. دوباره میریم تو تمرین. خیلی تمرین خوبیه، جز خم و عقب های ملو یعنی ملایم هستش.
پس حالا اون دوستانی که تنگ کانال نخایی هم دارن با احتیاط میتونید که تمرین رو انجام بدید. آروم آروم برمیگردیم، یکم استراحت میکنیم، دوباره میریم توی تمرین. میشه خستگیتون هم برطرف میشه. یعنی اگه زیاد نشستین پشت میز تو اداره یا هر جای دیگه مدت طولانی، برای رفع خستگی هم خوبه. یا مثلا بد خوابیدین، این پوزیشنی هم که توی خواب میگیرید به بدن خیلی تاثیر داره توی اون احساس خشکی صبحگاهی شما. توجه داشته باشید به این نکته. یه دور دیگه با هم انجام بدید. شانه رو منقبض نکنید، دقت کنید و میریم برای استراحت. منتها یه نکته رو بگم بهتون، بهتره برای استراحت این تمرین برید به سجده. با من میتونید انجام بدید، چون در واقع خم عقب بوده به این شکل. قشنگ خودتون رو میتونید گرد کنید، سجده برید، حتی به این شکل پیشونی رو روی دستا بذارید، گوله کنید خودتون رو که کانترپوز یا مکملی باشه بر این تمرین. بعد میتونید یه مدت که تنفس شکمی انجام دادید آروم آروم به حالت نشسته در. خب حالا که به وضعیت نشسته در اومدیم، نوبت تمرینات نشسته هستش. به این شکل دستمو میذارم، میخوام یکم روی لاتیسیموس دورسی اول کار کنم، بکشم عضله پهلو رو. قشنگ دستمو میذارم روی گوشم، میکشم پهلو رو، نفس میتونه شکمی باشه، وزنتون رو دست پایینی نیفته. سمت دیگر رو باز میکنم. این باز کردن ها به شما خیلی کمک میکنه در برطرف کردن خشکی یا اون محدودیت های حرکتی که دارید. بکشید قشنگ، نفس جاری باشه. مرسی. برمیگردم. خوب بکشید، وزنتون رو نندازید رو دست پایینی. نفس جاریه، میتونه شکمی باشه نفستون. لگن سمت چپتون تو این وضعیت بلند نشه، این غلطه، سنگین نگهش دارید. اینجا هم لگن سمت راست، نیمه راست لگن اینجوری بلند نشه، قشنگ نگه دارید. یک کشش رو به اوج خودش برسونید. مرسی. استراحت. حالا تو همین وضعیتی که نشستیم، پیچش رو هم میخوایم با هم دیگه انجام بدیم و چون قبلا کشش پهلو رو داشتیم، پیچ رو بهتر اجرا میکنیم. دستتون رو ببرید بالا، بیارید بیرون ران راستتون، بپیچید. میتونید یه مکس کوتاه داشته باشید، تنفس شکمی باشه. دوباره به چپ، شانه رها باشه، تنفس شکمی. دوباره به راست. مرسی. وسط. چپ. تکرار کنید. چون مکس کوتاهه، دوستانی هم که پریود هستید میتونید انجام بدید، موردی نداره. شانه رها باشه. ادامه بدید. مرسی. خیلی خوبه. نفس یادتون نره. خیلی عالی. متشکرم و استراحت. خب میرسیم به تنوعات گربه. اول میخوایم گربه ساده رو انجام بدیم. دو زانو میشینیم، آرنج رو میچسبونیم، بعد یک کف دست میریم جلو. اگه زانو دردی هستین حتما سطح زیر زانوتون چیزی نرم باشه. خب پا رو یکم اندازه عرض لگن فاصله میدم، دستامم عرض شانه. قشنگ چک میکنم عمود باشه، ران و قسمت دستم همه رو چک میکنم. انگشتا قشنگ باز، پهن که فشار به مچمم نیاد و شروع میکنم. ببینید به این شکل سر و لگن رو تیک میزنیم به طرف بالا، یه قوس کمر میدیم. بعد از انتهای ستون مهره ها پشتتون رو گرد میکنین. دقیقا شبیه سازی گربه هست. یعنی اونایی که گربه دارید حتما این حرکت رو خوب بلدید. وقتی که قوس کمر میدیم، سر و لگن رو تیک میزنیم به طرف سقف، دم میگیریم و برعکسش که انجام میدیم چی میشه؟ بازدم. اونایی که دیسک بیرون زده دارن و تنگی کانال نخایی دارن خیلی به انتهای تمرین نرن. یعنی یه حالت میونه. ببینید به این شکل، میبینید دامنه حرکت رو محدودتر میتونید انتخاب بکنید. ادامه بدید با من، لازم نیست شما بشمارید. مرسی. پس دقت کنید که از انتهای ستون مهره ها گرد میکنید پشتتون. بسیار تمرین خوبیه.
هم نشاط آوره، جز تمریناتی که ضد افسردگیه، هم که قشنگ روی ارکتور اسپاین ها عضلات راست کننده ستون مهره کار میکنه، رو خود ستون فقرات، دیسک بین مهره ها و اون خشکی صبحگاهی یا هر موقع دیگه روز که اگه احساس خشکی داشته باشین تو کمر، این رو میتونه که برطرف کنه. خب به حالت خنثی برمیگردیم. اگه به مچتون فشار اومده تا بریم سراغ تمرین بعد میتونید که به این شکل بتکونید یا باد بزنید خودتونو و لق لق باشه دستتون. گفتم که این تمرین هم ادامه گربه هستش. حالا دوباره میرم تو وضعیت استاندارد و اولیه‌اش. بعد ببینید دقیقا مثل یه گربه که از بغل میخواد انگار دومش رو نگاه کنه. ببینید به این شکل لگن رو از بغل و سر رو از بغل میبریم به طرف هم، برمیگردیم و سمت دیگه. من از چپ شروع کردم که شما ببینید تمرین رو. حالا شما اگه راه دستتونه میتونید که از راست خودتون شروع کنید. دقت کنید که صورتتون به موازات زمین بمونه، یعنی اینجوری بالا پایینش نمی‌کنید. این وضعیت رو همونایی که حیوان خانگی دارید، گربه دارید یا سگ دارید احتمالاً دیده باشید. به این شکل ببینید از بغل انگار میخواد دومش رو نگاه کنه. باز اینم برای اونایی که گرفتگی دارن، پهلوهاشون خشکی دارن، تو مفاصلشون بسیار بهشون کمک میکنه. با من انجام بدید. مرسی. یه دور دیگه با هم بریم. خیلی خوبه. دوباره میتونید به مچتون حتما تمرین بدید که برای تمرین بعد آماده باشید. تمرین هم دقیقاً از وضعیت گربه باید بریم. ببینید به این شکل میخوام در حدی که انگار میخوایم بشینید رو پاتون، لگن رو به پاشنه نزدیک کنید ولی بهش نمیرسونید. دوباره برمیگردید سر جای خودتون و حتی میتونید کمی هم به طرف جلو برید به شرطی که به مچ فشار نیاد. خیلی تمرین خوبیه. باز تو بحث خشکی به شما کمک میکنه. به مچ دستتون فشار نیارید، به خصوص اونایی که تنگه تونل کارپال دارید دقت کنید. حالا براتون تمرینات مچ دستم اینجا میذاریم، ویدیوشو لینکش هم توی دیسکریپشن میذاریم که اگه خواستید رو مچ دستتون هم خوب کار کنید تمرین داشته باشید. با من انجام بدید. مکس هم داشته باشید. مرسی. خیلی خوبه. این بار دیگه بشینید و مچ رو بتکونید. قبل از اینکه این تمرین رو انجام بدیم براتون پلیلیست تمرینات درمانی یوگا تراپی رو میذاریم که قشنگ بتونید به شرایط خودتون، بنا به شرایط خودتون تمرین داشته باشید. خب این تمرین با پای باز انجام میشه. ببینید حالا من میرم یکم عقب‌تر. پا رو در حد توان خودتون باز میکنید. قرار نیست 180 باشه. دستتون رو یکم حائل بکنید. به این شکل دوره لگن رو بذارید. در واقع گاتیات ماکمر و واکراسانا رو میخوایم انجام بدیم. پیچ و تاب ستون فقرات هستش، قوای محرکه ستون فقرات. منتها دو وضعیت داره. اول پیچ موافق هستش. اول اون رو با هم اجرا میکنیم. زانوتون بلند نشه. میتونید لبه یک کوسن بشینید اگه زانوتون بلند میشه. دست راست رو میذارم داخل ساق راستم، میپیچم به چپ، یه دم و بازدم میمونم، برمیگردم. دست چپ داخل ساق چپ میپیچم، دستم در امتداد شانه میره عقب، بیشتر از اون نره عقب. بعد یکم جلوتر بیاین، مثلا میتونید به مچ نزدیک کنید اگه در توانتونه. اونایی که دیسک بیرون زده دارید لطفا خیلی پایین نیاید، در همون محدوده ساق و زانو بمونید. نهایت تمرین اینه که دستتون به پنجه میرسه. خیلی ها ممکنه نتونن، اشکال نداره، رو همون ساق میذارید. برمیگردم سمت دیگه. خوبه؟ خب حالا میخوایم پیچ مخالفش هم انجام بدیم. باز دستم رو باز میکنم. این دفعه دستم پشت پای چپ میاد. حالا میتونید پشت ران بگیرید. اول دستتون بیشتر عقب میره. حالا من اینجا دیوار دارم خیلی عقب نمیره ولی بیشتر فضا میده بهتون پیچ مخالف. حالا این سمت رو دارم اجرا میکنم. ببینید به این شکل قشنگ دستم انگار که فضای بیشتری داره. حالا کمی ببینید از کجا میام جلو. پشتم گرد نمیشه. از قسمت کشاله ببینید با پشت صاف و به محدودیت من باید توجه کنم. زانومم بلند نمیشه. میام سمت دیگه. پس اونی که محدودیت داره در همون محدوده زانو بمونه، جلوتر نیاد. اینم نهایتشه که همه نمیتونن، اشکالی هم نداره.
پس پشت نباید گرد بشه، به هر قیمتی نمیاد خیلی پایین، دقت کنید لطفا. مرسی. و پا رو به این شکل هلالی میکنیم و استراحت میکنیم. حالا همون تمرین رو که استراحت کردیم وصل میکنیم به این تمرین که خودش در واقع میشه کانترپوز تمرین قبلیمون، یعنی یه استراحتی داریم به خودتون میدید. ببینید به این شکل کورماسانا هستش، منتها وضعیت یکش رو انجام میدیم. دستمون قسمت کف دست رو میذاریم زیر ساق، کمی به جلو مایل میشیم. چون کمی میان جلو، دوستانی که دیسک بیرون زده هم دارید منعی نداره، میتونید که بیان و قشنگ اینجا پس پشتتون رو مثل یه لاک پشت گرد میکنید. بمونید، نفس جاری باشه، به خودتون استراحت بدید. مرسی. شانه ها رها. اونایی که محدودیت ندارید یه ذره جلوتر هم اگه خواستید میتونید برید، مثلا روی ساعدتون قرار بگیرید. پس پشت اینجا گرده، دقت کنید. مرسی، خیلی خوب. و آروم آروم از وضعیت خارج میشیم. اینجا براتون ویدئوی کمردرد رو میذاریم که کمردردی عزیز تمرین کنید. سلامت باشید.